به نام یگان آفریدگار نور و عشق، درود بر تک تک بهترین ها. وقتی که متأهل هستی و با وجود متأهل بودن با یک نفر روبرو میشی که احساس میکنی شعله دوقلوته، باید چه کار کنی؟ یا اینکه متأهل نیستی، طرف مقابلت متأهل هست، باید چه تصمیمی بگیری؟ سعی میکنم به بهترین شکل جواب تو رو بدم، پس تا انتهای ویدیو با من باش. خب دوست عزیزم، وقتی که چنین شرایطی برای شخصی پیش بیاد که خودش متأهل باشه یا طرف مقابلش متأهل باشه، خب قطعاً این یک مسئله خیلی پرچالش و حساسه. ذهنش درگیر میشه باید چه کار کنم؟ حالا یا خودش متأهله یا طرف مقابلش متأهله. اولین چیزی که باید در نظر بگیرید اینه که آیا واقعاً مطمئنی کسی که باهاش مواجه شدی شعله دوقلوی شماست؟ وقتی که داری با اون شخص حرف میزنی، آیا اون احساس کشش عمیق درونی رو داری؟ اون حس معنوی رو داری؟ خیلی مهمه ها. ببینید ما همیشه اونایی که توی مسیر شعله های دوقلو هستن میدونن که اصلا این احساس و این ارتباط بین خودشون و شعله دوقلوشون به چه شکله؟ چجوریه؟ این ارتباط یک ارتباط خاصه. ما میگیم مسیر شگفت‌انگیز اما چالش برانگیز شعله های دوقلو و مسیری که باعث رشد معنوی هر دوشون میشه. حالا تو آیا 100% مطمئن هستی که این شخص شعله دوقلوته؟ بعد وقتی که به این مسئله توجه میکنی، خودت متأهلی. اگر خودت متأهلی و احساس میکنی طرف مقابل 100% شعله دوقلوته، به این فکر کن که چی باعث شده که این حس رو داشته باشی؟ توی رابطت با طرف مقابلت، با همسرت، آیا مشکل داری؟ باید برگردی به رابطه خودت. یعنی این پازلیه که با تک تک بچینیش. مشکل داری با طرف مقابلت، با همسرت، و چون مشکل داری کشیده میشی سمت این شخص. این خیلی مهمه. ببینید وقتی که شخصی متأهل هست، وقتی که شخصی توی رابطه هست و داره یک رابطه رو تجربه میکنه، بعد با یک نفر دیگه مواجه میشه، خب تصمیم گیری خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه که توی این ارتباطت که نفر سومی داره به تو نزدیک میشه، این ارتباط آسیب نزنه به رابطه تو و اصلا این ارتباط باعث نشه که تو احساس کنی که مثلا همسرت نه خوب نیست. ممکنه بعضیا این تجربه رو داشته باشن، مثلا یک رابطه خوب رو دارن با طرف مقابلشون، با همسرشون. بعد حالا ببینید ما هیچ کس نمیتونه بگه توی زندگیش 100% رابطش عالیه. نه، هر کسی توی زندگیش یک سری تفاوت‌ها با طرف مقابلش داره. اصلا عشق قشنگیش به اینه که ما آدما با تفاوت‌هامون همدیگه رو بپذیریم. دیدین میگن که خب دو نفر وقتی که میخوان با هم وارد رابطه بشن باید اینو مد نظر داشته باشن، با هم تفاهم داشته باشن. من اصلا میگم نه، این نیست. تو موقعی میتونی بگی که با عشق با طرفت برخورد میکنی که در کنار یک سری همسو بودن هاتون اگر تفاوتی هم طرف مقابلت با تو داره، اون تفاوت رو بپذیری. این عشق هست. و حالا تو خلأ نداری توی رابطت با همسرت خوبه، مشکلی نداری. یه دفعه این شخص اومده به احساس میکنی که مذکر الهیته، پارتنرته، شعله دوقلوته. چی باعث شد که این حس رو داشته باشی؟ این خیلی مهمه. چرا مدام تاکید میکنم؟ چون من دیدم کسایی رو که متأهل بودن، یک سری مشکلات توی رابطهشون داشتن با همسرشون، بعد به خاطر مشکلاتی که داشتن، خلأهایی که داشتن، با یک نفر دیگه وارد رابطه شدن و احساس کردن طرف شعله دوقلوشونه، اما شعله دوقلوش نبوده. چون خلأ داشته پناه برده به نفر سوم و بعد جدا شده
اون وقت فهمیدی که اصلا اون شخص هم شعله دوقلوش نیست. شعله دوقلوش که نبوده، هیچی، حتی کارمیکش بوده و حتی بعد پشیمون شده از جداییش. چرا؟ چون رابطه خودش با همسرش خوب بوده، میتونسته رابطه رو ترمیم کنه. مورد دیگه ای که اشاره میکنم، حالا طرف مقابلتون متأهله. آیا طرف مقابلتون با همسرش مشکل داره؟ نمیسازه؟ آیا حضور تو باعث نشده که بخواد با همسرش بد رفتار کنه؟ آیا ببینید، ما خیلی این مسئله مهمه. وقتی که یک نفر دیگه، تو توی رابطه با شخصی هستی، این که میگیم خیلی باید موقعی که تو رابطه با کسی هستید حواستون باشه با ارتباطاتتون با دیگران. دلیلش چیه؟ اینه که تو وقتی که یک رابطه جدید میخواد پیش بیاد، باعث میشه که این دوپامین درون تو سطحش تغییر کنه، ترشح دوپامین درونت سطحش تغییر کنه. یک نوع حس هیجان خاصی رو داری، هیجان زده هستی، احساس میکنی که یک تجربه قشنگ رو داری و داری مواجه میشه با تجربه های جدید و قشنگ. و چون که این آدم باعث این تجربه های جدید میشه، اصلا دیگه یه لحظه فراموش میکنی رابطه خودت رو با همسرت و حتی چشمت رو ممکنه بخوای ببندی که از اون رابطه با همسرت بیای بیرون. چرا؟ چون درگیر یک سری هیجان‌های جدید شدی که این هیجان‌ها رو روی روزی خیلی قوی‌تر توی رابطت با همسر خودت داشتی. اما حالا با هم دارید زندگی میکنید، خیالت هم راحت بوده، همسرتو داری، یک سری چیزا ممکنه یک کم عادی شده باشه بینتون. یک سری هیجان‌های زندگیتون حتی کم شده باشه که حتما سعی میکنم یه ویدیو آماده کنم در رابطه با اینکه چجور سعی کنیم هیجانات روابطمون همیشه پایدار بمونه. بعد خب الان داری توی یکی دیگه این هیجانات رو میبینی، داری تجربهش میکنی و این باعث میشه که تو حس کنی که این احتمالا شعله دوقلوی منه، چون این روزها هم دیگه خیلی دارن با این مباحث شعله دوقلو آشنا میشن. نه، فریب نخور. اون هیجانات زودگذر تو رو فریب ندن احساس کنن طرف نفر سوم شعله دوقلوته. خیلی مراقب باشید عزیزای دلم، مراقب زندگیاتون باشید. یا اینکه مثلا شخص متأهل، مراقب باشید نفر سوم رابطه یه وقت نشی. من هیچ کس رو قضاوت نمی کنم، اصلا جایگاه قضاوت رو ندارم اصلا، چون جای هیچ کس نیستم. اما یک سری پیش‌فرض ها رو میگم، یک سری چیزها رو میام براتون موشکافی میکنم و بازش میکنم که بهش فکر کنی. با خودت خلوت کن. قرار نیست به خودت دروغ که بگی، قرار حقیقت ها رو بفهمی و قرار تصمیم درست بگیری. چرا؟ چون هر یک ساعت، هر ثانیه از عمر تو طلاست. از دستش ندی، هدرش ندی. برای رابطه‌ای که احساس میکردی نه این شعله دوقلوی منه، برای رابطه‌ای که توش یه خورده حالت احساس میکردی بهتر شده، نه، این زود میگذره و یه لحظه چشمتو باز میکنی، به خودت میای میبینی که زندگی قشنگ و عاشقانه‌ای که یک روزی آرزو داشتی اون آدم تو زندگی تو باشه رو از دست دادی. به خاطر چی؟ به خاطر یک سری حسهای زودگذر. و حالا میبینی که نه، 100% شخص شعله دوقلوی شماست. همسر شما اصلا توی رابطتون خیلی مشکل دارید، خیلی مسائل پیچیده توی رابطتون هست، یا اصلا شما مثلا ممکنه خودت جدا باشی، شخص مثلا جدا شده باشی، شخص مثلا متأهل باشه، اونم رابطهش یک رابطه خیلی پیچیده است، یک رابطه پر از چالشه و واقعا شما هر دو همدیگر رو حس میکنید و کاملا احساس میکنید که یک روح هستید، شعله دوقلوی هم هستید. اون موقع باید یک تصمیم آگاهانه بگیرید. فکر آبروتون رو باید بکنید. هر چیزی ممکنه پیش بیاد، هر ذهنیتی ممکنه پیش بیاد. فکر عواقب تصمیم گیریتون رو بکنید. درست تصمیم بگیرید. بله، یکی هست متأهله،
توی رابطه هست که طرف مقابلش همسرش درکش نمیکنه، همسرش از نظر نیازهای روحی بهش نمیرسه، نیاز مالی بهش نمیرسه، نیاز عاطفی بهش نمیرسه، نیاز جنسی بهش نمیرسه، که متاسفانه چیزی که الان میخوام تاکید کنم، یک چیزی که حتما دلم میخواست بهش اشاره کنم، البته قبلا خیلی بیشتر بود، الان خیلی آگاه تر دارن میشن آقایون، چون ما همیشه داشتیم خب آقایون توی روابط جنسیشون به نقطه حالا ارضا شدن و این مسائل میرسیدن، ولی نمیدونستن که چجوری بخوان توجه داشته باشن به نیاز جنسی یک زن. فکر میکردن فقط با اینکه خودشون رابطه داشته باشن اصلا حالا زنم نیاز جنسیش برطرف شد. و توی زمانهای قدیم به خاطر حالا اون نسل‌های قدیم، مادرهای ما، مادر بزرگهای ما حالا میگن خیلی محدودیت داشتن به خاطر حرفایی که بهشون میزدن، القاهایی که بهشون میدادن، وای زشته، وای زن باید شرم کنه، وای زن که نباید حرف بزنه، وای زن که نباید از نیاز جنسیش بگه، وای زن برو خجالت بکش، در مورد مسئله حرف نزن، مگه میشه، و خیلی چیزهای دیگه که خودتون میدونید اصلا نیاز نیست موشکافیش کنن. و به خاطر خلأهای جنسی که خیلی یکی از مسائل خیلی مهمه توی روابط، نیازهای جنسی که برطرف نمیشده برای خانم ها، ممکنه یک خانم این نیاز رو کاملا درون خودش میبینه. من مثلا میشناختم خانومی رو که با من صحبت کرد و میگفت از اول ازدواجش بچه‌هاش بزرگ، میگفت اصلا من نمیدونم رسیدن به اوج لذت جنسی یعنی چی، به همون مبحث ارضا شدن یا ارگاسم یعنی چی، اصلا نمیدونست این یعنی چی. و زنی که اینو تجربه نکرده، حالا یک دفعه یک نفر بیاد توی مسیرش و اون اطلاعات داره، اون مرد میدونه چه کار کنه و بیاد این نیاز رو براش برطرف کنه. اول روح زن مثلا درگیر میشه، زن خیلی خلأ داره، از طرف شوهرش تأمین نمیشه، بعد یه دفعه اونو براش تأمین کنه، اون نیاز رو براش رفع کنه. خب 100% زن درگیرش میشه، چون داره تجربه جدیدی رو حسش میکنه، لمسش میکنه، تازه داره میفهمه که رفع نیاز جنسیش یعنی چی، رابطه جنسی یعنی چی. و بعد اصلا روحش داره به آرامش میرسه، جسمش داره به آرامش میرسه. ممکنه به خاطر همین احساس کنه شخص شعله دوقلوشه. این خیلی فرق داره. شعله های دوقلو حتی بدون برقرار کردن ارتباط جنسی حالشون با هم خوبه. شعله های دوقلو روحشون به هم متصله. عزیزای دلم خیلی خیلی این موارد مهمه. خیلی این مسئله مهمه که حواسمون باشه اگر توی رابطه هستیم، وقتی که احساس میکنیم کسی شعله دوقلومونه، همه چیز رو زیر و رو کنیم، ببینیم دلیل این که حس میکنیم اون شعله دوقلومونه به خاطر خلاهای درون خودمون نیست، به خاطر نیازهای خودمون نیست، به خاطر کمبودی که توی رابطمون داریم نیست، یا شخص اگر این حس رو داره به خاطر اون کمبودهاش نیست. همه اینا رو مد نظر قرار بدید و بعد تصمیم بگیرید. و وقتی هم که حتی به این نقطه میرسید که طرف شعله دوقلوتونه، شخص چه خودتون چه طرف مقابلتون توی رابطه مشکل دارید، رابطتون رابطه دلخواه نیست و تازه دارید همه چیز، همه آرامش رو، همه چیز رو دارید از طریق شعله دوقلوتون دریافت میکنید، اون موقع باید به خودتون زمان بدید که درست تصمیم بگیرید. اگر طرف مقابلتون شعله دوقلوتون متأهل هست، شما اصلا دخیل نشید توی مسئله جداییش. اجازه بدید خودش به اون نقطه برسه. شما زبون نذار برای مسئله جدایی. خیلی مراقب باشید. کارمای یک رابطه رو به دوش نکشید. ولی شعله دوقلوته، میدونی این شخص نیمه گم شده توه، خب تو تسلیم میشی و پذیرای این موقعیت میشی و به زمانبندی خدا اعتماد میکنی، به زمانبندی الهی اعتماد میکنی. روی خودت کار میکنی، روی آگاهیت کار میکنی، روی بیداریت کار میکنی و اجازه میدی کائنات و جهان هستی کار خودش رو بکنه. اگر اون شعله دوقلوی تو باشه،
و کسی توی رابطه باهاش باشه جدا میشه و به سمت شما میاد. یا اگر خودت توی رابطه هستی که میدونی طرف مقابلت شعله دوقلوی خودته، باز روی آگاهی خودت، روی بیداری خودت، روی رشد خودت کار میکنی و اونو مد نظر داری که شعله دوقلوی خودت هم آگاه میشه و بیدار میشه، تسلیم میشی و همه چیز رو به خدا میسپاری و از خدا و کائنات و جهان هستی حمایت و هدایت میخوای با تمام وجود، با عشق، و خودت رو میسپاری به مسیر. و در زمان خودش اگر قرار باشه جدایی پیش بیاد، اصلا طرف مقابلتون، همسرتون، خودش میخواد که از این مسیر خارج شه. و حالا من نمیتونم دقیق اینو با صراحت مثلا بگم که حتما باید جدایی پیش بیاد. مثلا من شنیدم که حتی زن و شوهری بودن که هر دو در رابطه با مباحث شعله دوقلو آگاهی داشتن کامل و میدونستن که شعله دوقلوی هم نیستن، اما همدمهای روحی هم بودن. میدونیم که همدمهای روحی روابطشون خیلی قوی تره و خب خیلی عاشقانه تره. شعله های دوقلو مثلا باور دارن هم، اصلا میگم اینا رو توضیح دادم توی ویدیوهای شعله های دوقلو، به پلیلیست مراجعه کنید و ببینید ویدیو رو که الان نخوام واردش بشم، ویدیو زمانش زیاد بشه. این دو نفر میدونن که شعله دوقلوی هم نیستن. مثلا خانم شعله دوقلوی خودش رو پیدا کرده و اطلاع داشته و آقا هم میدونه، همسرش هم میدونه و گفته که دیدار داشته باشیم، مثلا 3 نفری مثلا حالا بودن، دیدار داشته باشن، همدیگر رو ببینن، ولی چون میدونستن شعله دوقلوی هم، دنبال این هم نبوده که بخواد از همسرش جدا شه. فقط میدونه شخص شعله دوقلوشه، به این نقطه رسیده و مهم طی کردن اون مسیر آگاهی و بیداری است. میدونه من دارم الان این مسیرم رو با همسرم طی میکنم. شعله دوقلوم شاید اصلا قرار باشه این مسیر رو جدا طی کنه و این آگاهی رو بهش رسیده بوده. میگم مسیر شعله های دوقلو به خاطر همینه تاکید میکنم با هم متفاوته و پذیرفته و دوست نداره از رابطش با همسرش بیاد بیرون، اما شعله دوقلوش رو هم شناخته و فهمیده که شخص شعله دوقلوشه. حالا طبق اون نظریه های ذهنی خودش و اون دلایل خودش یا حالا شهودش بوده، هر چیزی که بوده که ما اصلا نمیتونیم در مورد این مسائل نظر بدیم. میگم متفاوتن. ما شعله های دوقلویی داریم که هر دو یک جنسن، شعله های دوقلویی که هر دو مذکر ممکنه باشن و هم مسیر میشن. توی مسیر ما میگیم سربازان نور هستن، قرار نور عشق رو به زمین بتابونن و باعث رشد و بیداری بقیه بشن، آگاهی و بیداری بقیه بشن. حالا 2 تا مذکرن یا 2 تا مؤنثن. کسی هم قرار نیست بگه که خب قرار بین 2 تا مذکر رابطه جنسی پیش بیاد. نه، اصلا ما نمیتونیم بگیم اجبار بین 2 تا شعله دوقلو حتما رابطه جنسی پیش بیاد. اینا روحشون به هم متصله. اینو خیلی بهش دقت کنید. شعله های دوقلو روحشون به هم متصله، به هم وصلن، ارتباط های روحی قوی دارن، ارتباط های معنوی قوی دارن و مهم طی کردن اون مسیر آگاهی و بیداریشونه و اون رسالتی که باید انجام بدن که هر کس رسالت خاص خودش رو داره. مثلا من رویا ممکنه رسالتم همین باشه که الان از طریق کانال یوتیوب دارم آگاهی میدم و سعی میکنم هر چیزی رو که یاد میگیرم و حالا بر حسب شهودم باشه، دریافتم باشه، با شما عزیزان به اشتراک بذارم. یکی ممکنه رسالتش از طریق معلمی باشه، یکی ممکنه رسالتش از طریق اشتغال زایی باشه. هر کس رسالت خاص خودش رو داره، هر کسی رسالتش مال خودش و مختص به خودشه و اینو خودتون باید بفهمید عزیزای دلم. هر کسی خودش به قلبش که رجوع کنه به همه چیز میرسه. دوست عزیزم، برات آرزو میکنم که در مسیر عشق و آگاهی به زیباترین شکل قدم برداری و رشد کنی و مسیرت رو به زیباترین شکل پیدا کنی. مسیرت مسیر نور هست و عشق. و در نهایت بهت میگم که نظرت رو، پیشنهادت رو برام بنویس. سوالی اگر داری برام بنویس. اگر بشه در اسرع وقت در موردش ویدیو آماده میکنم بدونم سوال جمعی هست. و احساست رو برام بنویس. یادت نره خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.